دوستا السلام علیکم. این وقت ما در رانیپور آمدم اینجا شب زیارت کربلا را جور کده. بسیار خوشنمای جور کده. شمارم نشان میدم. این شبیه است، شبیه زیارت ابا عبدالله الحسین مظلوم در رانیپور جور کده ایره. هر غیت که سند آمدین اینجا باین یک چکر دین زیارت بینگرنین. تبالی تعمیرات ازی شروع است. علی دوست ممر گفت که یه یگو زمیندار یک چند ایکر زمین دیگم برای ازی زیارت وقف کده که زیارت ابوالفضل ابواسرم جور کنه اور بین الحرمین وری بالکل سیم تو سیم شبیه بین الحرمین جور کنه. دیگه زمین داده شده بخشی زوم دیگه انشاءالله بسیار د زودی و امکان داره که جور شونه و ایشیم. اینجا اوز جور کده برای او خوردن او یخ ده اینجا ده وافر مقدار ملعو مشه. رانیپور سند شبیه زیارت امام حسین علیه السلام. دیگه اینجا توخ کنین که ده گرمیان نین بسیار بد گرم است. اگرم ده نین ده یخیا باین. بسیار رش است اینجا. زائرین از تمام سند اینجا مایا.